سلام بچه‌ها، من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. رسیدیم به قسمت 13 از فصل 8. در حال حاضر قسمت 13 آخرین قسمت فصل 8، ولی ممکنه ما در آینده خب قسمت‌های جدیدتری هم به این فصل 8 اضافه بکنیم. مثلا شما یه کامنتی بذارید یا تماس بگیرید با مجموعه، بگید که مثلا این مدل سند که مرتبط با حسابداری خزانه است نبوده، ما هم تصمیم بگیریم که این رو به عنوان یه قسمت جدید و تمرین جدید به فصل 8 اضافه کنیم. فصل 8 بشه 14 قسمتی، 15 قسمتی. در حال حاضر در فاز اول 13 قسمتیه، ولی خب امکان افزایش داره. اینو خواستم بگم که آمادگی ذهنی داشته باشید. موضوع این جلسمون تمرین سوم حسابداری خزانه است. تمرین سوممون میشه این تمرین که محوریت و تمرکز اصلیش بر روی تنخواهه. یه سری رویدادهای مالی داریم مرتبط با مؤسسه اردیبهشت که تاریخ ثبتشون این تاریخاییه که اینجا نوشته شده. یه صندوقی افتتاح میشه، یه تنخواهی که به نام آقای صالحیه شارژ میشه، بعد از تنخواه ما میایم یه سری هزینه ها رو ثبت میکنیم و در نهایت آقای صالحی این هزینه ها رو از طریق فرم تنخواه به واحد حسابداری تحویل میده. خیلی راحته. خب از رویداد شماره 1 شروع کنیم. بذارید اول قبل از اینکه بریم تو رویدادا شما رو با یه فرمی آشنا کنم به اسم فرم تنخواه یا لیست تنخواه. قبلا هم این فرم رو دیدیم به یه شکل دیگه ای، حالا اینجا در واقع یه همچین شکلی هم داره و شما میتونین ببینیدش. معمولا مثلا تنخواه دارا که حسابشون شارژ میشه یه همچین فرمی رو دارن، در ماه که خرید میکنن پر میکنن. چجوری پرش میکنن؟ مثلا ببینید اینجا میزنن تاریخ 5/1 خرید قند و چای و قهوه به این مبلغ، یا مثلا میان تاریخ 15/1 پرداخت قبض و تلفن به این مبلغ، بعد دوباره میان پرداخت پست و تعمیرات و اینا رو هم ثبت میکنن. این فرم رو که پرش کردن به همراه اسناد مثبته‌ای که دارن، مثل فاکتور فروش، مثل قبض مثلا تلفن، مثل فیش پرداختی که پرداخت کردن، به واحد حسابداری ارائه میده. حالا ما فرض کنیم که این اتفاقات افتاده دیگه، یعنی ما از اون ور قضیه که این لیسته پر میشه و این بایگانی اسناد شکل میگیره، تحویل حسابداری میشه، فعلا توی این مثال که خبر نداریم، ولی فرضمون بر اینه که خب آقای صالحی که تنخواه ما هستش، اینجا ببینید آقای صالحی به عنوان تنخواه انتخاب شده، این کارا رو انجام داده، یعنی پوله به حسابش اومده، این هزینه ها رو هم انجام داده، در نهایت اینو تحویل حسابداری داده. از رویداد شماره 1 اگه شروع کنیم، افتتاح صندوق دفتر مرکزی با مبلغ 400,000 ریال. خب میریم سراغ سپیدار. افتتاح صندوق. دو تا آرتیکل باز میکنم، توضیحات رو کپی میکنم، اینجا میام میگم صندوق ریالی، این برم میگم سرمایه. صندوق دفتر مرکزی رو انتخاب میکنم، این برم آقای محبوبی رو فرضاً به عنوان سرمایه گذارمون انتخاب میکنم. مبلغش هم بود 400,000 تا 400,000 صندوق افزایش، سرمایه هم افزایش، تاریخش هم 1402 01 01. ذخیره میکنیم. تمام. رویداد شماره 1 انجام شد، رویدادی که فکر میکنم بالای 7-8 باری تا الان انجامش دادیم. خب نمونه سندش هم اینجا با هم دیگه ببینیم. موجودی صندوق بدهکار میشه، سرمایه بستانکار میشه و جفتش در واقع افزایش پیدا میکنه. رویداد شماره 2 شارژ 200,000 ریال حساب تنخواه آقای صالحی از محل صندوق. خیلی راحته. خب اینجا ما در تاریخ 2/1 200,000 ریال حساب تنخواه آقای صالحی رو از محل صندوق شارژ میکنیم. بذارید اول نمونه سندش هم ببینیم. موجودی تنخواه آقای صالحی بدهکار میشه، افزایش پیدا میکنه. صندوق دفتر مرکزیمون کاهش پیدا میکنه. چه مبلغی؟ بچه‌ها ببینید اینجا الان یه اشتباهی صورت گرفته. بدهکارمون 200,000 تاست، بستانکارمون 170,000 تا. آیا این سند درسته؟ کاملا اشتباهه. من بعد پاورپوینتمو به این شکل در بیارم و اینو درستش بکنم. و یه نکته دیگه، بذارید این
تصویرم بیارم پایین قشنگ‌تر میشه. حالا بهتون میگم چرا. بذارید این اسلایدر رو، به ذهنم رسید الان که جابجاش بکنم، بیارمش اینجا. خب یه ذخیره بگیریم. کدوم اسلاید بودیم؟ 400,000 تا صندوقمون رو افتتاح کردیم، بعد اومدیم 200,000 تا تنخواه آقای صالحی رو شارژ بکنیم. خب اینجا بودیم. مانیتور رو جابجا کنم. خب الان باید بریم سندش رو توی سپیدار ثبت بکنیم. میریم روی محیط سپیدار، تاریخمون 1402 01 02، شرحش رو میزنیم شارژ موجودی تنخواه آقای صالحی. معمولا ماهانه شارژ میشه، یعنی اول ماه میان یه شارژی رو انجام میدن که تا آخر ماه هزینه ها رو پوشش بده. حالا ممکنه تنخواه مثلا یه سری هزینه های پیش بینی نشده براش اتفاق بیفته، مجددم شارژ بشه، ولی معمولا ماهانه شارژ میشه. چون هدف تنخواه اینه که خب گردشامون رو بیاره پایین رو حساب اصلی، و اگه قرار باشه چند بار در ماه شارژ بشه خب کار بیشتری میطلبه و خیلی جالب نیست. صندوق رو انتخاب میکنم. خب صندوق دفتر مرکزیمون قراره بستانکار بشه. تنخواه آقای صالحی. آقای صالحی رو اینجا داریم؟ نمیدونم. یه سرچ میکنیم، نداریمش، میسازیمش. تفصیلی طرف حساب جدید میگیم مثلا شعبان صالحی. شرحشم کپی پیست میکنیم. در نهایت تو بدهکار بستانکار تنخواه گردان ریالی 200,000 ریال، بدهکار صندوقمون که ازش کسر شده بستانکار. تمام، شارژ تنخواهمون انجام شد. الان آقای صالحی حالا چه به صورت حساب بانکی چه به صورت نقدی 200,000 ریال پول داره. آقای صالحی این ماه یه سری هزینه ها داره دیگه. ببینید مثلا ملزومات خریده 14,000 تا، قبض پرداخت کرده 24,000 تا، هزینه پست داده 16,000 تا، تعمیرات آشپزخونه داده 90,000 تا، و اینا رو جمع کرده در قالب این فرمه این شکلی آورده به ما داده. ببینید این همینه، فکر کنم الان 14 24 16 90 14 24 16 دقیقاً همین فرمه رو من اصلا یادم نبود که این فرمه رو براتون درست کردم، مرتبط با رویداد است. دقیقاً این فرمه رو پر کرده، گفته آقا من 14,000 تا پول قند و چای و قهوه دادم، 24 تا قبض تلفن پرداخت کردم، 16,000 تا پول پست دادم، پول تعمیرات دادم، اینم فیش و فاکتورای و مربوطه‌اش، حسابداری اینو دریافت کرده، و در نهایت این رویدادها رو میاد در قالب یه سند ثبت میکنه. در قالب یک سند به صورت تجمیعی در آخر ماه ثبت میشه. چجوری ثبتش میکنه؟ میریم داخل سپیدار، به صورت تجمیعی ثبت میکنیم. تاریخش رو کی میزنه بچه‌ها؟ ببینید الان ما تاریخ 5/1 داریم، 15/1 داریم، 19/1 داریم، 22/1 داریم. بهتره که بریم همون 30/1 بزنیم. اگه به 30/1 رسیدیم و این هزینه هامون تمام هزینه های اون ماهه، میگیم 1402 01 30. البته 31 آخرین روز فروردینه. اینجا میگیم ثبت هزینه های تنخواه فروردین ماه. خب چند تا اسلاید داشتیم؟ 5 تا. 1 2 3 4 5. فکر کنم تا الان اسلاید 5 تایی حل نکردیم. خب 4 تا حساب هزینه داشتیم. من اینور دارم میبینم، از حفظ نمیزنم. هزینه خرید ملزومات بوده. اینجا می نویسم ملزومات، هزینه ملزومات رو نوشته افزار مثلا بگیریم. بعد تلفن بوده، یه می نویسم تلفن. بله داریم، خدا رو شکر. پست داشتیم، هزینه پست، بله، تی پی جی پست. تعمیرات مگه میشه نداشته باشه؟ خب تعمیر چی بوده؟ تعمیر تجهیزات آشپزخانه که اینجا حالا اینو میگیریم، ساختمان و تاسیسات، در واقع همین میشه.
دیگه چی داریم؟ خب ما 4 مدل هزینه‌مون رو زدیم، اینورم باید تنخواهمون رو بزنیم. تنخواه گردان‌های ریالی. تفصیل تنخواه میشه چی آقای صالحی؟ قاعدتاً باید شعبان صالحی رو بزنیم. این شرح هم همینجا میزنیم. البته ببینیم مثلا شما تو تنخواه چون دارین تجمیعی میزنید میتونید یه کاری کنید. اینو حالا ثبت میکنیم. اینجا میگیم مثلا اگه بخوایم خیلی دیگه مرتب و دقیق و تمیز کار بکنیم، اینو میگیم مثلا هزینه خرید ملزومات. چون یه دفعه دیدید مدیر اومد گفت خب این هزینه مثلا 24000 تا چیه، شما دیگه به جای اینکه برید بگردید و کلی اسناد و مدارک و اینا رو باز بکنید تا پیدا بکنید اون 24000 تا چی بوده، خیلی راحت از اینجا سند رو نگاه میکنید و به مدیر گزارش رو میدید. مهمه باز هزینه‌های تنخواه درسته معمولا هزینه‌های خوردمونه، ولی چون حاشیه زیاد داره مدیرا زوم میکنن رو هزینه‌های تنخواه. حواستون باشه یکم مرتب بزنید که بتونید گزارش‌های خوبی رو بدید. اینجا هم میگیم تعمیرات تجهیزات آشپزخانه. حالا باز مثلا دقیق تر هم بخواید بزنید حتی میتونید اینجا شماره فاکتور خریدتون هم بزنید. حتما هم به تنخواه دارهاتون اگه خودتون نیستید و شخص دیگه بگید هر کاری که میکنن حتما از تامین کننده فاکتور بگیرن، چون به هر حال این فاکتورها اسناد مثبته شرکته. خرید شخصی نیست که بگیم اب نداره فاکتور نگرفتیم یادمون رفت یا مهم نیستش. کلا بچه‌ها سعی کنید تنخواهدارتون رو راهنمایی کنید که حتما فاکتور بگیره، اسناد بگیره که بتونید این اسناد رو هم ثبت بکنید. خب ما تفصیلی هزینه هامون هم باید بزنیم. تفصیلی هزینه چی بود؟ مرکز هزینه. الان فرض میگیریم تو این مثال حالا ما مرکز هزینه تمام هزینه هامون مرکز هزینه اداری مونه و همه این هزینه ها مرتبط با ساختمان اداره است. هزینه ملزوماتمون تو سند بود 14000 تا، قبض تلفن 24000 تا، هزینه پست 16000 تا، هزینه تعمیرات آشپزخانه 90000 تا و موجودی تنخواهمون چقدر کم میشه؟ جمع این 4 تا هزینه بالاست دیگه 144000 تا کسر میشه، بستان کار میشه. تمام. ما سند تنخواهمونم ثبت کردیم. خب ثبت نکردیم چون اینجا بالانس نیست. چی بالانس نیست؟ ببینید من قبض تلفن که 24000 تا بود 240000 تا اشتباه زدم. الان خوبیه نرم افزار اینجا بود که یه کنترلی کرد، اصلاحش کردم و سندمون ثبت شد. خب برگردیم به اسلایدا. در واقع ما تمامی ثبت‌های حسابداریمون رو انجام دادیم و جلسه 13 هم به پایان رسید. با پایان جلسه 13 فصل 8 دوره آموزش حسابداری مقدماتیمون هم به پایان رسید. در فصل بعدی با موضوع حسابداری انبار در خدمتتون هستیم. همچنان بچه‌ها حسابداری انبار واقعا فصل جذابیه، از دستش ندید، حتما تماشا بکنیدش. خیلی دیتیل، خیلی با جزئیات، یکی از بهترین فصلامون شده بدون شک. تمامی بخشای انبار رو، حالا نمیگیم تمامی بخشا، ولی بخشای خیلی زیادیش رو آموزش دادیم بهتون. بچه‌ها اگر از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد، دوست دارید که ویدیوهای جدیدی هم از مجموعه حساب تیوب ببینید، پیشنهاد میکنم که ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. تا ویدیوهای بعدی و فصل بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.